وقتی برای خرید فوم به بازار میرید، اولین سوالی که از شما میپرسن اینه که شما چه نوع فومی میخواین. فوم کنسوز میخواین یا فوم معمولی یا بسوز. یونولیت‌های سقفی کنسوز یا خودخاموش یونولیت‌ها یا فوم‌هایی هستن که اگه یه بخش از اون آتیش بگیره، این آتیش سریعا خاموش میشه و گسترش پیدا نمیکنه. برای همین بهش میگن خودخاموش، یعنی به صورت اتوماتیک خودش خاموش میشه. و طبق الزاماتی هم که توی آینا و نشریه هست، حتما باید از فوم یا اون یونولیت سقفی کنسوز ما استفاده کنیم و به هیچ عنوان اجازه نداریم از یونولیت‌های بسوز یا غیر خودخاموش شونده استفاده کنیم. حالا بریم در ادامه فیلم رو ببینیم تا بتونیم تفاوت یونولیت‌های سقفی کنسوز یا خودخاموش و غیر خودخاموش رو ببینیم و پی ببریم که چرا آیین‌نامه ما الزام کرده که حتما از یونولیت‌های سقفی کنسوز استفاده کنیم. سلام خدمت سازنده های محترم. ما این ویدیو رو ساختیم. ما از کارخونه فومپک هستیم، تولید کننده یونولیت کنسوز، یونولیت استاندارد. این فیلم رو ساختیم برای سازنده ها که بدونن موادی که داره الان بیشتر بازار ازش استفاده میشه و 80% بازار رو گرفته و به نام PKF یا مواد ایرانی هم هست تو بازار، ببینن که فرقش با مواد کنسوز و مواد کره‌ای چیه. من فقط این ویدیو رو آماده کردم که سازنده ها خودشون ببینن. این مواد PKF، موادی که کیلوی 2000 تومان 3000 تومان ارزون تر از مواد کره‌ایه و الان هم همه بازار رو گرفته. نگاه کنید فقط با یه فندک چجوری میشه. خب حالا این هم مواد بسوزه، این هم مواد کره‌ایه که باید اینطوری باشه. استاندارد میگه باید یونولیت این شکلی باشه. این هم نگاه کنید. به این هم میگن مواد کنسوز. آقایون اینو بدونن که مواد تقلبی بهشون نندازن. موضوع دوم برای خریدش ابعاد هست. همونطوری که گفتم، این یونولیت‌های سقفی قسمت بالاش حدوداً 5 سانتی متر بتون ریزی میشه. پس اگه سقف شما 30 سانتی متریه، یعنی از اینجا زیر یونولیت تا بالای سقف شما 30 سانتی متر ذکر شده، اگه شما این 5 سانتی متر رو کم کنید، ارتفاع یونولیت سقفی میشه 25 سانتی متر. پس شما باید بلوک‌های سقفی یا یونولیت‌های سقفی با ارتفاع 25 سانتی متر سفارش بدید. اگر ضخامت سقف شما 25 سانتی متره، یونولیت سقفی شما میشه 20 سانتی متر. و سومین موضوع مهم برای خرید یونولیت‌های سقفی دانسیتی یا چگالیه. توی بازار برای یونولیت‌های سقفی از دانسیتی 6 الی 15 وجود داره. منظور دانسیتی یا چگالی میشه وزن این یونولیت سقفی نسبت به حجمش. یعنی حجمش رو در 1 متر مکعب شما اگه حساب کنید، اون وزنی هم که به دست میاد با هم دیگه تقسیم کنیم میشه دانسیتی یا چگالی. وقتی به صورت ظاهری هم نگاه کنید، هرچی دونه بندی که شما اینجا میبینید روی فوم به هم متراکمتر و ریزتر باشن، دانسیتی اون فوم یا یونولیت سقفی بالاتره و هرچی دونه ها بزرگتر و فاصله هاشون بیشتر باشه، دانسیتی یا چگالی اون یونولیت سقفی کمتر. خب دانسیتی چیزی که ما تعیین میکنه در واقع مقاومت اون بلوک سقفیه. یعنی هرچی دانسیتی بالاتری خریداری کنیم، مقاومت اون بلوک سقفی بیشتر. خب چرا ما باید بلوک سقفی و مقاومت بیشتر استفاده کنیم؟ مگر این بلوک های سقفی فقط به عنوان یک مساله پر کننده یا یک قالب موقت نیستن؟ خب دلیلش اینه که وقتی یونولیت های سقفی رو شما کار میذارین، تا زمانی که هنوز بتون ریزی نشده و بتون خودش رو نگرفته و سقف به مقاومت کافی نرسیده، در واقع یونولیت های سقفی که داره بار سقف رو تحمل میکنه و بعد از اینکه سقف خودش رو گرفت و بتونش مقاومت اسمی خودش رسید، اون موقع دیگه یونولیت های سقفی هیچ باری رو تحمل نمیکنن و فقط به عنوان یک فضای پر کننده هستن. پس تا اون موقع در زمان اجرا چند بار مهم روی یونولیت سقفی فشار رو وارد میکنن. اولیش راه رفتن نیروهای اجرایی هست. یعنی وقتی نیروهای اجرایی دارن روی سقف راه میرن، مسلما پاشون روی فوم ها قرار میدن. اگه مقاومت کافی نداشته باشه، به راحتی فوم خرد میشه و ممکنه اون نیرو سقوط کنه. دومین باری که تحمل میکنه در زمان بتون ریزیه. موقعی که بتون ریزی سقف رو انجام میدن، اون لوله دکل بتون با فشار خیلی زیادی بتون رو تخلیه میکنه. اگه بلوک مقاومت کافی نداشته باشه، به راحتی در اثر اون فشار خرد میشه. و آخرین باری هم که در حین اجرا فشار رو روی این فوم وارد میکنه، باید از بتون ریزی سقفه. یعنی شما 5 سانتی بتون ریزی سقف رو که انجام دادین،
اون فشار یا اون وزن بتونی که روی فوم میاد در واقع با فوم تحمل کنه. بنابراین دانسیتی یونولیت‌های سقفی خیلی مهمه. حالا باید دانسیتی چقدر باشه؟ توی آیین‌نامه نشریه 543 بند 23243 الزامات مکانیکی این فوما رو توضیح داده. گفته حداقل مقاومت بلوک‌های تولیدی در برابر بارهای حین اجرا. منظورش اینه که این بلوک‌های یونولیت سقفی فقط میخوان بارهای حین اجرا رو تحمل کنن و بعدا هیچ باری رو تحمل نمی‌کنن. باید برابر با 200 کیلوگرم به ازای هر 30 سانتی متر طول بلوک باشد. این بار باید در نواری به عرض حداکثر 7 سانتی متر در وسط بلوک اعمال شود. یعنی نحوی بارگذاری و کسر مقاومت بلوک ها رو برای تولید کننده داره توضیح میده. آزمایش‌ها نشان میدن که به علت تفاوت موجود در مواد اولیه و فرآیند تولید چگالی دقیق برای کسر مقاومت مذکور نمیتوان مشخص کرد. یعنی نمیتونه آیین‌نامه به شما بگه حتما باید از یونولیت سقفی مثلا با فلان چگالی استفاده کنید. با این وجود به عنوان یک راهنمای کلی انتظار می‌رود که در صورت تولید مناسب بلوک‌های با عرض 50 و ارتفاع 25 سانتی متر با دانسته حدود 13 تا 14 کیلوگرم بر متر مکعب مقاومت مورد نظر کسب شود. یعنی اگر از بلوک 50 با ارتفاع 25 داری استفاده می‌کنید، دانستیش با 13 یا 14 باشه. ضمناً با فرض شرایط یکسان از نظر مواد اولیه فرآیند تولید و ضخامت بلوک هرچه عرض بلوک افزایش یافته یا ارتفاع کاهش یابد به چگالی بیشتری برای مقاومت لازم است. چون از حجم کمتری در عرض کمتر داره استفاده میشه، قاعدتاً باید چگالی بیشتر باشه، یعنی دانسیته بره بالاتر تا بتونه مقاومت کافی رو کسب کنه. بنابراین همونطوری که تو این بند دیدین الزام دقیق وجود نداره. یعنی اگه توی نقشتون دانسته فوم ها رو مشخص نکرده، شما میتونید برای اینکه یونولیت‌های سقفیتون مقاومت کافی داشته باشه از یونولیت‌های با دانسته 13 یا 14 استفاده کنید.